به نام خدا. با جلسه 19 آموزش مقدمات نرم افزار سالیدورکس در خدمتتون هستم. تو این جلسه قراره که یک شکلی رو طراحی بکنیم که همونطور که می‌بینید تمام قسمتاش به صورت سطوحی هست که با ضخامت کم طراحی شدن. اینجا برخلاف جلسات پیشین ما ابتدا سطوح بدون ضخامت رو طراحی می‌کنیم و بعد بهش ضخامت میدیم. اونجا یه شکل توپور رو طراحی میکردیم و بعد تو خالیش میکردیم که با یک ضخامت خاصی تو خالی باشه. اینجا کلا ضخامتی وجود نداره تا مرحله آخر که بهش ضخامت میدیم، یعنی سطوح بدون ضخامت طراحی میشه. خب همینطور که بخوایم بیان کنیم یک ترسیمی خواهیم داشت که این ترسیم رو رو صفحه فرونت اجرا میکنیم و این رو هم بگم قبلش خدمتتون که اندازه ها به اینچ هستش و بعد این رو میایم با اکسترود سرفیس این رو بهش بعد میدیم که یک سطح به ما بده و ترسیم دیگری روی صفحه تاپ ترسیم میکنیم که مشخص است شکلش و این رو هم باز میبریم با دستور اسپلیت لاین تو دستورات کرو روی سطح قبلی تصویر میکنیم که به این صورت این رو تصویر بکنم. بعد با دستور دیلیت فیس میایم اون سطوح اطراف رو پاک میکنیم که فقط سطح میانی بمونه. بعد توی صفحه فرونت یک ترسیم دیگری اجرا میکنیم که اینجا میبینید و اون رو هم با ریوالو سرفیس دوران میدیم که اون شکل زیرین رو به صورت سطح برای ما تولید بکنه و با دستور extend surface سطح زیرین رو امتداد میدیم و اون لبه بالایی رو انتخاب میکنیم که امتداد پیدا بکنه به سمت بالا و بعدش اون قسمت داخلی رو با دستور trim surface اون قسمت ها رو پاک میکنیم. بعدش این لبه کناری رو یه پلینی روش تعریف میکنیم که بتونیم این خط عمودی رو اینجا ترسیم بکنیم و بر اساس اون خط عمودی که میشه سویپ ما و خطی که حول این تصویر هست که اون رو با کامپوزیت کرو ایجاد میکنیم میشه پروفیل ما، یعنی این خط میشه پد مسیر و اون خط کامپوزیت کروی که از حول این شکل به دست میاریم میشه مسیر و خب اینجا کامپوزیت کرو هم توضیح داده چه خدمت هایی رو اضافه میکنیم برای کامپوزیت کرو و این رو با سویپ سرفیس بهش یه سطحی میدیم که به سمت بالا امتداد پیدا بکنه و مراحل آخر این سطوح داخلی رو با دستور فیلت 125,000 اینچ بهشون یک گردی میدیم که حالت اسموتری داشته باشه و نهایتا آخر سر با دستور دیکن بهش ضخامت میدیم، یعنی کل تمام اجزایی که داریم رو انتخاب میکنیم و بهش ضخامت میدیم. این کل فرآیندی هست که باید اجرا بکنیم. حالا من وارد نرم افزار میشم. قبل از اینکه شروع به کار بکنم دو تا اصلاح رو باید انجام بدم. یکی تو بخش تول که باید قسمت آپشن و تو قسمت داکیومنت پراپرتیز بخش یونیت و این رو IPS بکنیم که واحدمون به اینچ بشه. خب این رو اوکی میکنم. یک مورد دیگر این هست که اینجا کلیک راست بکنیم و بخش سرفیسز این رو اضافه بکنیم. حالا بسته به اینکه ورژن نرم افزار شما چه هست ممکنه که نیازی نباشه که این بخش کار دومی رو انجام بدید. یکی از مثلا این مواردی باشه که تو سروری ها اینجا داریم مثلا سرفیس باشه. در نتیجه این رو حالا من توی ورژن 2006 که دارم به این صورت هست. خب حالا بریم برای شروع. صفحه فرونت رو انتخاب میکنم و اسکچ میزنم. اینجا یه خط 3 اینچی افقی دارم که این رو به این صورت 3 وارد میکنم. بعد از دستور لاین خارج میشم، دوباره انتخابش میکنم و انگل رو اینجا انتخاب میکنم
میدونم به زاویه 165 درجه از همین خط، از مبدأ مختصات باید خط دیگری ترسیم میکنم. پس 165 رو وارد میکنم، اینتر میزنم و خط 5 اینچ این راستا ترسیم میشه. خط رو من انتخاب بکنم رو 5 اینچ. اوکی. و از بخش ابزار فیلت یک فیلتی به شعاع 3 اینچ مقدارش رو تعیین میکنم 3 اینچ و روی این نقطه کلیک میکنم که شعاعش رو اینجا نشون میدم. اینم فیلتی که اینجا اجرا میشه. از دستور فیلت خارج میشم و اکسترود سرفیس، اینجا ابزار اکسترود سرفیس رو انتخاب میکنم. تقریبا میشه گفت این همه این ابزارها تشابه میشه گفت عملیات دارن با همون فیچرهایی که داشتیم تو بخش فیچر، اکسترود باد، ریوالو باد، سویپ باد، لافتد باد. اینجا همه اینا اکسترود سرفیس، ریوالو سرفیس، سویپ سرفیس، لافت سرفیس، همه اینا حتی داخلش هم که شما وارد بشید و تنظیماتش رو ببینید. مثلا اینجا من میت پلین دارم که قبلا تو اکسترود باد میت پلین رو کاملا توضیح دادیم. اینجا مقدار رو به 5 اینچ تغییر میدم و به صورت میت پلین این رو اجرا میکنم که این رو تایید میکنیم و یه سطح داریم که به صورت خمیده ازش 3 بخش داره و ضخامتی هم نداره. حالا وارد ساب پلین میشم. روی ساب پلین یک ترسیم انجام میدیم، نورمال دو میکنم و به این صورت هست که یک دایره به شعاع 2 اینجا ترسیم میکنم. فعلا دایره رو بزنیم شعاع 2 و یک سنتر لاین به صورت افقی از مبدأ به طول 3.865 و بعدش یک خطی به طول 3.375 ترسیم میکنم. 3.375 تقسیم بر 2. اگر به سمت پایین همین رو امتداد بدم 3.375. خب این به جای اینکه کل خط رو اصلاح بکنه خط قبلی ما جا بجا کرد. 3.375 تقسیم بر 2. خب از این خارج میشم، این نقطه رو میگیرم، فیکسش میکنم و حالا به این صورت 3.375. حالا دیگه نمیتونم نقطه رو جا بجا بکنم. حالا اگر به این صورت انتخاب بکنم خط قبلی میتونم باز بکنم و بعدش از دو سر این خط عمودی 2 تا لاین خواهم داشت که به دایره مماس میشه. مماس شدنش هم به این صورت هست. و نهایتا از دستور تریم این تریم رو اینجا چرا دستور تریم رو انتخاب نمی کنم. بله اینجا این خطا رو کار میکنم. خب یه زوم بکنیم ببینیم اینجا چه خبره. لب شده، احساس کردم همچه اتفاقی میتونه افتاده باشه. خب من تصورم این هست که در ترتیب این خطوط اشتباهی رخ داده. این رو من اگر دستور تریم رو بردارم خطی که ترتیب میکنم باید مماس بر نگاه شکل چیز رو مماس نشون میده. اینجا به همین صورت. چرا اینقدر من بزرگتر کشیدمش؟ برای اینکه در نشون دادن اتصالش به دایره خودش رو مقید نکنه که روی قطر عمودی دایره وصل بشه.
رو جایی وصل بشه که دقیقاً به دایره مماس هست، چون میدونیم که این خط افقی نیست که بخواد رو قطر عمودی وصل بشه، جای دیگری وصل میشه که الان اختلافش رو میتونیم ببینیم. الان من اگر از دستور تیم این رو پاک کنم ببینیم که نقطه اتصال اینجا دقیقاً مماس هست و علامت مماس بودنش رو هم نشون میده و به همین صورت برای قسمت پایینی این بخش از دایره که باقی مونده رو تریم میکنه. خب از دستور تریم هم خارج میشیم و حالا با دستور اسپلیت لاین، این رو من یه ببرم سه رو ببینمش. با دستور اسپلیت لاین من این رو تصویر میکنم، کارنت اسکچ رو چه سطحی؟ روی سطح سرفیس اکسترود 1. اگر درستی تشخیص بده فیس تو اسپلیت، این فیس رو من باید انتخاب بکنم، یکی اینه یکی اینه و یکی هم اینه. خب خود سرفیس رو مستقیما انتخاب نمیکرد، من رو شدم فیس رو بگیرم و این رو پروژکشن انتخاب کردیم، درسته؟ فیس دارم انتخاب میکنیم و تایید. حالا میخوام اون بخشی از سطح که بیرون از این ترسیم قرار گرفته رو با دیلیت فیس پاک بکنم. دیلیت فیس رو کجا دارم؟ فیل سرفیس، باندری، آفست، دیلیت فیس. خب این ابزار دیلیت فیس رو انتخاب میکنم و این سطوح کناری رو انتخاب میکنم که حذف بشن و این آپشن رو توی دیلیت قرار میدم. اجازه بدید همون دیلیت باشه، ساده، که دیگه کاری باشه نداشته باشه. خب این شد شکل اینجا. حالا میرم توی باد فرونت پلین و نورمال تو میکنم و از اینجا از مبدأ مختصات یک فاصله سنتر لاینی بکشم اینجا، طولش هست 3.5 تقسیم بر 2 و بعد لاین اصلی رو شروع میکنم. یه 75 صدم دارم، بعد یه 25 صدم به سمت داخل و یه 2 به سمت پایین. خب یه دونه سنتر لاین اینجا ترسیم میکنم و این کانترکشن هست، این رو پاک میکنم و این بخش ریوال سرفیس دارم که خودش مستقیما همه چی رو اینجا تشخیص میده و این رو من تایید میکنم. حالا این سطح بالایی که دارم رو انتخاب میکنم با ابزار اکستند سرفیس. اول اکستند سرفیس رو من اینجا پیدا بکنم، باندری، فیل، فریدم، آفست، رولد، دیلیت، ریپلی، اکستند سرفیس. خب اکستند سرفیس رو انتخاب میکنم، ایج یا فیسی که قرار اکستند بشه انتخابش میکنم، مثلا این رو، و میگم به اندازه 1 اینچ این رو امتداد بده به سمت بالا. بسیار. حالا قسمت های اضافی سطوح رو با دستور تریم سرفیس میخوایم پاک بکنیم. اینجا هم آن تریم. خب ابزار تریم رو انتخاب میکنم
این دیلیت فیس 1 رو به عنوان تریم تول انتخاب میکنم و همچنین سرفیس اکستند 1 رو. سرفیس اکستند مونتوال و دیلیت فیس. و بعد تو این بخش میرم قسمت هایی که قراره پاک بشن رو انتخاب میکنم که یکیش این بالا هست و یکیش هم سطح داخلی. این دوتا رو به این صورت انتخاب میکنم و اگر این اوکی کنم به خروجی این مرحله هم میرسه. حالا با انتخاب کردن این لبه وارد بخش رفرنس جیومتری میشم و یک پلین تعریف میکنم. این نقطه رو اگه کلیک بکنم اون سطح مورد نظر رو بهم میده. خب این رو اوکی میکنم و روی این سطح اگر نورمال تو بکنم و وارد اسکچ بشم یک خط عمودی خدمتش به طول ممیز 43.75 این رو اینجا اعمال میکنم و خارج میشه. فعلا یه اسکچ 4 اینجا داریم. بسیار. و بعد از این بخش کرد کامپوزیت کرد رو کلیک میکنم و یه سری خطوط رو انتخاب میکنم. یکی این هست، یکی خط کناریش، این خط، این خط، این خط و این خط. اینها رو هم اینجا به عنوان یک کرو تولید میکنم و بعد میگم یه اسکچ 4 دارم، یه کامپوزیت کرو 1. وارد بخش سرفیس میشم و میگم این خط پروفایل من هست و پد یا مسیر من رو هم به عنوان کامپوزیت کرو 1 در نظر بگیرم. این رو هم به این صورت تولید میکنم. خب بسیار خوب. اینجا ما یه دستور فیلت هم باید اجرا بکنیم که من باید این قسمت ها رو، این سه تا لبه رو فیلت بزنه به اندازه 125,000 اینچ که اینها رو هم فیلت میکنم. و حالا با دستور دیکن که از منوی اینزرت بخش باز دستور دیکن رو انتخاب میکنیم و اینجا دیگه با ضخامت 625,000 اینچ این بخش از پدر رو میسازیم و بخش دیگریش که همون سرفیس سویپ هست این رو هم جداگونه با دستور دیکن حجم دهی میکنیم و همین ضخامت و این رو هم تایید میکنیم. الان اینجا اگر ببینید من با ابزار سکشن ویو میتونم اون ضخامت بخشایی رو که اعمال کردم به خوبی ببینم. خب اینجا دیگه درسمون تموم شده هستش. این رو ذخیره میکنم توی خدمت 19 و شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.